اینی که در بعضی از تعبیرات گفته شده است که عید الله الاکبر از همه اعیاد بالاتر است، علت این و وجه این چیست؟ خب در قرآن کریم آیاتی هست که به غیر از مسئله قدیر به مسئله دیگری قابل تطبیق نیست. همین آیه معروف الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوهم واخشون الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. این آیه که در اول اوائل سوره مائده است قابل تطبیق با غیر مسئله ای در وزن و اهمیت و اندازه مسئله قدیر نیست. امروز روزی است که دشمنان کفار از دین شما مایوس شدند. چی مگر بر دین اضافه شد که دشمن را مایوس کرد؟ این تعبیر درباره نماز نیامده است، درباره زکات نیامده است، درباره جهاد نیامده است. پس این یه قضیه دیگری است، غیر از این احکام فرعی است. چیه اون قضیه؟ قضیه رهبری جامعه اسلامی، قضیه نظام حکومت و امامت در جامعه اسلامی.